برادرای گل سلام علیکم. امروز پیش آقا عزت الله مادوم. عزت الله دهقانزاده اینا در زارچاون مشهور هستند. هتل اینا بسیار کهنه است. اینا یک بهترین کباب در زارچاون برای مردم جور مونه که او از بازار ذائقه زو کمیش نداره، بیشتر است لیکن کم نیه ذائقهش. اینا خودون عزت الله دهقانزاده است. دهقانیار بخشش باشد. عزت الله دهقانیار است. اینا لیچمی کباب اشته قیمه والا با خیالم که چقدر یک بهترین کلر. این بسیار کهنه هتل است در زارچاون، مشهور هتل است. اینا برای مختلف مراسم کی پروگرام‌ها مردم در خانه خود سالگیره و غیره میگیره، حتی برای آرسی سیاسی پارتیا که برنامه میگیرن اینا بخشی زونام جور مونه آردر. این اندرون هتل عزت الله صاحب است. اینا والمین است در زارچاون، یک معتبر شخصیت از مو قابل صد احترام است. اینا خوش درو میناره. این است هتل عزت الله. به اسپورت هم بسیار شوقین عزت الله براد. انتهایی صاف سوتره. هتل عزت الله زارچاون. این شمور هر قسم کباب میلاو میشه دیگه. باقی اقسام کباب را خود عزت الله شمور موگه. عزت الله برار کدوم کباب اینج گیر شما اویلیبل است؟ لگیر مو است بیف سیخ کباب، بیف بوتی کباب او چیکن بوتی کباب. خو حال عزت الله برار از خود پرسان مونه که اینج گیر از نه چی اویلیبل است برای سهولت عوام که مطلب اونا بازار رفتنی نشنه. عزت الله برار اینج دیگه چی مطلب در کباب کدام ورایتی دارین شما؟ در کباب که است چیکن بوتی، چیکن وینگز، بیف بوتی، بیف سیخ کباب او چنا سموسه چاٹ، چلو کباب. همین است. بسیار خوب. تقریبا هر چیز داره دیگه. برادرای گل گیری عزت الله هر قسم کباب موجود است. بسیار یک صاف سوتره نظام در هتل زینا شمور میلاو میشه دیگه. یعنی که همو چیزا که در بازار است شاید ذائقه‌شی از بازار که زیاد باشد کم نباشه. هر چیز شمور همیش در دان خانه در وافر مقدار در صاف سوتره ماحول میلاو میشه. اینجی اینا است هتل عزت الله دهقانیار. این د اسپورت هم شوقین هستین دیگه. فوتبال فوتبالرار زدین آقا عزت الله. بسیار تشویق کنی باید. اینا یک بهترین سیاسی شخصیت هم است. کهنه کارکنای HDP هستند. بلکه اگر بنیادگذارایش بگم شاید دروغگوی نشنم، مگر بسیار کلان دل داره که رویش هرچند تنقید کنی بلی HDP درو خنده مونه بس گپ سوچ مونه بسیار گرنگ باید بس در جواب آدم موگه دیگه که طبیعت آدم راست مونه. اینا آقا عزت الله